سلام و روز بخیر. خیلی وقتا پیش میاد که افرادی که این کیف‌ها با رمزهای دو رقمی رو تهیه میکنن بدون اینکه متوجه بشن رمز کیف تغییر پیدا میکنه و واقعا سردرگم میشن. یه راه حل خیلی ساده هست که مانع از این مسئله بشیم، اما قبل از اینکه اون راه حل رو خدمت شما بگم، طریقه پیدا کردن این رمزها رو به شیوه خیلی ساده‌ای خدمت شما توضیح میدم. لطفاً تا آخر ویدیو با من باشید. خب برای پیدا کردن این رمزها بایستی که عددا رو یه بار روی صفر قرار بدین. البته دو تا روش وجود داره برای پیدا کردن که من روش ساده تر رو خدمت شما عرض میکنم. ارقام رو روی صفر قرار میدید و به ترتیب امتحان میکنید. 2 تا صفر، 1، 2، 3، همینجور تا عدد 9 یکی یکی اینا رو امتحان میکنید. چون رمز ما بعد دوباره به صفر که رسیدید این یکی رو روی یک قرار میدید. چون رمز ما دو رقمی هست به راحتی و طی یه زمان خیلی خیلی کمی میتونید اینو پیدا کنید. مثلا نهایتا 1 دقیقه یا 1 دقیقه و نیم، 90 ثانیه بیشتر طول نمیکشه. دوباره به صفر که رسیدید عدد بعدی رو امتحان میکنید. با این روش خیلی زود میشه به رمزی که تغییر کرده و اطلاع ندارید ازش دست پیدا کنید. الان این پیدا شد روی عدد 52 بود. برای اینکه مانع از این بشین که رمز تغییر پیدا بکنه و شما متوجه تغییر پیدا کردنش نشید، این موقع بستن این قسمت رو باید تا آخر فشار بدین که برگرده سر جاش این ضامن. ملاحظه بفرمایید اگر که اینجا بمونه و دستتون به این رمز بخوره تغییر بکنه، رمز تغییر پیدا کرده و شما متوجه تغییر رمز نشدید. پس تا آخر اینو فشار میدید و دیگه همچین مسئله‌ای براتون پیش نمیاد.